تکنولوژی مهمترین جنبه زندگی ماست و CS نمایشگاه جدیدترین تکنولوژی های دنیا. سلام میلاتلی عزیز، امیدوارم عالی باشید. نمایشگاه CES مخفف کانسیومر الکترونیک شو هر سال 2-3 روز بعد از سال جدید میلادی آغاز به کار میکنه. بزرگترین و معروفترین شرکت هایی که تو حوزه فناوری و تکنولوژی کار میکنن بهترین یا خاصترین محصولات خودشونو که قراره تو سال جدید میلادی عرضه کنن و تو این نمایشگاه معرفی میکنن. اگه بخوایم بدونیم دنیا تو سال جدید میلادی یا سال بعدی چه شکلی میشه، چه ابزار و گجتی میاد، حتما باید نگاهمون به CES باشه. مقدمه رو کوتاه میکنیم، میریم سراغ گجت ها و اتفاقات عجیب و غریبی که تو نمایشگاه امسال افتاده که البته فکر میکنم برای همتون جذاب باشه. برندهای زیادی تو نمایشگاه شرکت میکنن، اما من با JBL شروع میکنم. JBL لاین پارتی باکس جدیدشو کمی متفاوت عرضه کرد و مهمترین تفاوت هم توی قسمت باتری که قابل تعویضه. یعنی شما باتری رو میتونید ازش در بیارید و جایگذاری کنید. اینطوری میتونید چند تا باتری بخری و پلی تایم محصولات یه جورایی بستگی به این داره که تو چند تا باتری داری. فقط توی اسپیکرهای رومیزی اتفاق مهمی که افتاده اینه که اسپیکرهای کلیپ و گو که اسپیکرهای کوچیک و تک نفره معمولا بودن و به اپلیکیشن وصل نمی‌شدن و همینطور به سایر اسپیکرهای JBL هم متصل نمی‌شدن، الان هم قابلیت اتصال به اپلیکیشن رو دارن، هم میتونید شما حتی به پارتی باکس 320 متصلشون بکنید. JBL همیشه نگاهش به بازار بوده و متوجه می‌شده که نیاز بازار چیه. این همه تولید کننده محتوا تو دنیا که تو تیک تاک و اینستاگرام و یوتیوب دارن کار میکنن میکروفون نیاز دارن و JBL سری کوانتوم میکروفون‌های خودش رو رونمایی کرد. 3 تا مدل داره. یه دونه سری تاک داره که حالت گیمینگ رومیزی با پایه بلند. یه دونه استودیو داره که برای تولید پادکست و محتوای داخل استودیو به کار میره و یه مدل وایرلس که یقه‌ای هست و برای ویلاگ یا چیزای دیگه استفاده میشه. اگه ویدیو بررسی هندزفری هیلاتل رو دیده باشید، همیشه بهتون گفتم که فرم هندزفری یه چیز منحصر به فرده و خودتون فقط با تست کردن میتونید متوجه بشید که به کارتون میاد یا نه. اما JBL راه حل نوآورانه‌ای برای این کار ساخته. یه اپلیکیشن که با اسکن کردن حالت گوش شما به لحاظ ظاهری و شکلی تشخیص میده که کدوم یکی از هندزفری های JBL مناسبه برای شما. جالب نیست؟ دومین چیزی که برای من خیلی جذاب و جالب بود نمایشگرهای شفاف بود که LG و سامسونگ هر دو نمایشگر شفاف ساختن و به بازار عرضه کردن و چیزی نیست که کانسپت باشه. شما میتونید بخریدش تو سال 2024. انقدر کیفیت تصویر و روشنایی تو این نمایشگرها بالاست که تو حالت اینکه شما دارید یه شو نگاه میکنید یا یه سریال نگاه میکنید اصلا متوجه شفاف بودن این نمایشگرها نمیشید. اما اگه دلتون بخواد یه کالا رو مثلا توی موزه نمایش بدید، میتونید تو حالت شفافش این کارو بکنید و بک‌گراند موزه مشخص باشه و در واقع انگار روی شیشه دارید فقط یه کالا رو نمایش میدید. شاید استفاده خیلی بیشترش توی صنعت بازرگانی و تبلیغات و اینجور جاها باشه و تو خونه‌ها خیلی به کار نیاد، اما واقعا نمایشگرای جذابی هستند. تو فیلم‌های علمی تخیلی یه سری دستیار رباتی تو خونه‌ها دیده بودید؟ الان سامسونگ و LG هر دو اومدن ربات دستیار خودشون رو معرفی کردن. اسم مال سامسونگ بالیه. بالی یه ربات خیلی کیوت و بامزه و کاربردیه. موقعی که شما خونه نیستید میتونید ازش بخواید که از یه جای خونه یا از پتتون یا از بچه‌ای که تو خونه تنهاست براتون فیلم بفرسته. میتونید بهش بگید که چراغ رو روشن بکن، خونه رو گرم بکن، فلان کارو بکن و موقعی که خونه هستیدم میتونه براتون به عنوان یه دستیار صوتی کار بکنه، به عنوان یه ویدیو پروژکتور کار بکنه یا اینکه حتی باهاتون صحبت بکنه و یه سری اطلاعات رو بهتون بده. اما ربات LG یکم ظاهرش متفاوته. 2 تا پا داره و از چت جی پی تی استفاده میکنه و میتونه حالت و مود شما رو تشخیص بده. اگه خدای نکرده یکی تو خونه تنها باشه و یه اتفاقی واسش بیفته، امرجنسی کال رو انجام میده و میتونه کلا به عنوان یه دستیار صوتی کمکتون بکنه. تو خونه از پتتون مراقبت بکنه و خیلی کارهای دیگه. بی‌نظیره که یه دستیار یا یه کمک تو خونه داره که هیچ وقت خسته نمیشه و همه دیوایس‌های هوشمند خونه‌ت هم میتونه کنترل بکنه و کلی کار برات انجام بده. جارو برقی رباتیکی که شرکت روبوراک معرفی کرده دیگه فقط یه جارو برقی نیست، الان یه دستیاره در واقع
به کمک اضافه کردن هوش مصنوعی و دستیار صوتی و یه دوربینی که روش هست، یکم قابلیتاش بیشتر از جارو برقی شده. شما بیرون خونه اید و یه پت تو خونه دارید که میخواد ببینید اوضاع چطوره. زنگ میزنید تصویری میبینید که تو خونه چه خبره. اصلا دزد اومده. زنگ میزنید میبینید همه جا رو میبینید. جاروتون حرکت میکنه و برای شما فیلم میگیره. مخزنش قابلیت اتصال به آب شهری رو داره و واسه همین دیگه کل پروسه تمیزکاری اتوماتیکه و شما نه نیاز آب بریزید توش، نه نیاز چیزی رو خالی بکنی. همه چی رو خودش انجام میده. اگه یه اسپیکر خیلی خاص خواستی تو خونت بذاری، باید LG دوک باکس رو بگیری. اصلا شبیه اسپیکر نیست. یه نمایشگر اولد شفاف توش به کار رفته و پشتش شما لوله های خلا رو میبینید. صدای این اسپیکر 360 درجه پخش میشه و به همه جهات کاملا با کیفیت پخش میشه. این یه محصول مفهومیه و قرار نیستش که در حال حاضر به بازار عرضه بشه. ممکنه که در آینده با کمی تغییرات LG این محصول رو به بازار عرضه کنه. ولی چند ثانیه نگاهش کنید و ببینید تکنولوژی چقدر عجیبه. تلفیق یه نمایشگر اولد شفاف با زیبایی بصری فوق‌العاده که نتیجه شده یه اسپیکر خاص. بیسوس با لوگو جدید و شکل و شمایل جدید تایپوگرافی تو نمایشگاه CES حضور داشت و کلی محصول جدید هم معرفی کرد. اما چیزایی که به نظر من جالب بود، یکی این بود که پاور بانک جدیدی که برای شارژ کردن لپتاپ هم میتونید ازش استفاده کنید، قابلیت اتصال به اپلیکیشن بهش اضافه شده و از طریق اپلیکیشن میتونید کنترل کنید که اگه چند تا دیوایس بهش وصله، اول به کدوم برق بده و اطلاعاتو ببینی. دوربین امنیتی که نیاز به شارژ نداره و در واقع برق خودش رو از صفحه سولاری که روش تعبیه شده تامین میکنه. باز نکته جالب این صفحه سولاره این بود که با تغییر زاویه تابش صفحه کمی چرخش داشت. اینطوری بیشترین راندمان رو میتونست به وجود بیاره. هندزفری که شما اگه دوست داشته باشی میتونی با تعویض سریاش اونو به یه هندزفری که داخل گوش میره تبدیل کنی و اگه دلت نخواد و دوست داشته باشی که گوشت کمی آزادتر باشه و اذیت شی، بهتره که با تعویض سریاش اونو به یه هندزفری که بیرون گوش قرار میگیره تبدیل کنی. نوآوری جدیدی از بیسوس که به نظرم اگر درست کار بکنه چیز خیلی کاربردیه و احتمالا خیلی از برندهای دیگه هم میان تو این سبک هندزفری رو میزنن به خاطر اینکه اینطوری میتونن بازار بیشتری داشته باشن و هر کسی طبق نظر خودش میتونه اون هندزفری رو استفاده کنه. ترکیب گجت ها با همدیگه کاری میکنه که برای شما کاربردی تر بشه. فکر کنید لامپی که روی سقف خونتون یا اتاقت نصبه، علاوه بر اینکه چراغه و میتونه اتاق روشن بکنه، میتونه روی دیوار خونه ویدیو پروژکتور هم باشه. پروژکتور الادین از شرکت ایکسچیمی اینطوری ساخته شده. حرکت جالبی بوده. تو لپتاپ‌ها که اتفاقات عجیب و غریبی افتاده. سامسونگ، ایسوس، دل همه لپتاپ‌های خیلی خفنی معرفی کردن که مهمترین تغییرات استفاده از نمایشگر اولد تو اکثرشون بود. ایسوس یه لپتاپ خیلی عجیب و غریب با صفحه دوگانه داد که یه کیبورد جداگانه هم داره. اگه کیبورد رو نخواستی میتونی با صفحه دوم تایپ بکنی به صورت لمسی، ولی اگه دوست داشتی با کیبورد کارتو انجام بدی میتونی دو تا صفحه نمایشگر داشته باشی و با کیبورد کارتو ادامه بدی. دل یه نوآوری باحالم داشت که این جای ترک پد روی لپتاپ از بین برده و در واقع یک پارچه کرده، ولی ترک پد سر جاشه. خیلی نمایشگاه عجیبیه و مطمئنا امکان نداره که اصلا بتونی تمام تکنولوژی یا تمام قرفه ها رو حتی کاور بکنی و اطلاعات نمایشگاه رو کامل ارائه بدی، به خاطر اینکه خیلی حجم گجت ها و فناوری ها و تکنولوژی جدید توش زیاد بود. مثلا یه عینکی که با یه دکمه میتونستی میزان دودی بودنش رو تغییر بدی، قفلای در و در واقع قفلای هوشمندی که دیگه به جای اثر انگشت یا زدن رمز تشخیص چهره بهشون اضافه شده و مثل آیفون عمل میکنه و میتونی با چهرت قفل در رو باز بکنی. استفاده از هوش مصنوعی که بی‌نظیر بود. در واقع دیگه همه گجت‌های آینده از هوش مصنوعی استفاده میکنن و چقدر این قضیه مثبته. به نظر من اینکه یه کاروان راحت بیاد وصل به ماشینت و داخلش همه چی هوشمند بشه، از اون طرف برق خودش رو از طریق پنل خورشیدی رو خودش بتونه تعبیه بکنه، خیلی چیز باحالیه. تو این نمایشگاه اپل و خود اوپن ای آی که خیلی تاثیرگذار روی این پروسه و این راه بودن حضور نداشتن، اما تاثیرشون رو کاملا میتونستید ببینید. اوپن ای آی که دیگه بی‌نظیر تو همه چی داره دخل و تصرف میکنه. به نظر من واقعا وارد دنیا یا عصر جدید داره میشیم. قبلا تو چند تا ویدیو راجع به هوش مصنوعی و چت جی پی تی و اوپن ای آی و اینا صحبت کردم و تو چنل هست، اونا رو حتما ببینید.
متاسفانه ما تو ایرانیم، ولی دنیا تکنولوژی تو سال 2024 یه چیز عجیب و غریبه.